هوش مصنوعی چند ساله که تو دنیا معروف شده و هر روز هم در موردش حرف وجود داره. خیلی ازش وحشت دارن، خیلی خوشحالن که میتونن از این فناوری استفاده کنن. ولی آینده شغل‌ها چی میشه؟ آیا قراره همه انسان‌ها رو بیکار کنه؟ آیا مثلا یک ریاضیدان یا یک وکیل دیگه بی‌معنی میشه؟ به دنیای هوش مصنوعی خوش آمدید. از بعد سال 2000 دنیا دیگه وارد دنیای اینترنت شده. دیگه هر چیزی رو فکر کنی به اینترنت وابسته شده. البته اینترنت به تنهایی دیگه نمیتونه ادامه بده، چون کارها پیشرفته‌تر شده و احتیاج به هوش بیشتری داره. اینجاست که هوش مصنوعی میاد جلو و ما رو میبره به دنیای بعدی. متخصصان هوش مصنوعی میگن IQ دیپسیک و چت جی پی تی تقریبا 155، یعنی 2 برابر افراد عادی. انیشتین به اون باهوشی IQ 155 داشت و اگر اینطوری پیش بره دنیای انسان‌ها در خطر میفته. البته این تست IQ رو نباید خیلی جدی گرفت، چون یه جورایی بی‌معنی میشه، چون چت جی پی تی و دیپسی کل اینترنت رو دم دستشون دارن و میتونن همه سوالات رو جواب بدن، ولی یک انسان نمیتونه همچین کاری بکنه. ولی این IQ 155 چت جی پی تی معنیش اینه که رشد هوش مصنوعی به سرعت داره میره بالا، به طوری که کارشناسان میگن تا 3 سال آینده 25% از کارها از بین میره، چون هوش مصنوعی جایگزینش میشه. شرکت‌های بزرگ دنیا تو هر کشوری که فکرش رو بکنید بیشترین هزینه‌شون هزینه تبلیغاته. میگن بین 15 تا 20% هزینه‌های یک شرکت بزرگ باید برای تبلیغات خرج بشه. در غیر این صورت شرکت نمیتونه به رشدش ادامه بده. همین شرکت‌هایی که برای ده‌ها سال متمادی میلیاردها دلار به کارشناسای تبلیغاتی پول میدادن که آگهی‌های خلاقانه بسازه و فروش شرکت رو ببرن بالا، حالا به تازگی این کارشناسان تبلیغات ارزششون به شدت افت کرده، چون از هوش مصنوعی ایده‌های خلاقانه میگیرن و حتی عکس و ویدیوهای جالب‌تری هم میگیرن. حتی اون شخصی هم که میخواد روی تبلیغات صحبت کنه، یه گوینده معروف نیست که باید بهش کلی پول بدی. هوش مصنوعی همین کارو برات انجام میده. امروزه یک تبلیغات ساده 1/10 قبل از هوش مصنوعی هزینه داره، چون از همه لحاظ ساده‌تر، راحت‌تر و ارزون‌تر شده و در ضمن چون کارکنان زیادی هم احتیاج نداره، بازم ارزون‌تر میشه. اما این هوش مصنوعی فقط روی تبلیغات کار نمیکنه. مثلا هوش مصنوعی گوگل طوری طراحی شده که ازش استفاده میکنن برای تشخیص پولشویی در بانک‌های مختلف. هوش مصنوعی به راحتی این پولشویی‌ها رو میتونه کشف کنه، در صورتی که در گذشته یک سری آدم بایستی میشستن تمام این پرونده ها رو بررسی میکردن، مطالعه میکردن، بالا و پایین میکردن تا بتونن یه پولشویی رو از اون وسط پیدا کنن، کاری که زمان میبره و گرون در میاد. اما هوش مصنوعی 3 سوته این کارو برات انجام میده. یکی از کارهای دیگه‌ای که هوش مصنوعی به شدت تهدید میکنه نویسندگی و سناریو نویسیه. اگر شنیده باشید پارسال خیلی از نویسنده‌های هالیوودی و تلویزیونی آمریکا تظاهرات برپا کرده بودن که شغل ما چی شد، چون یا خیلی بهشون کم پول میدادن یا اصلا کاری وجود نداشت که انجام بدن، چون هوش مصنوعی خیلی از کارهای اینها رو جایگزین کرده و انجام میده. یا مثلا در دنیای زیست شناسی هوش مصنوعی به دانشمندان کمک کرده که اونها بتونن بیشتر از 200 میلیون پروتئین رو شناسایی کنن، اطلاعاتی که میتونه در مورد درمان خیلی از بیماری‌ها موثر باشه. در کنار این هوش مصنوعی میتونه در بازارهای مالی و پولی دنیا هم برای معامله‌گرها اطلاعات به درد بخور بده. اما اینجوری نیستش که ازش بپرسی اینو بخرم خوبه یا اونو بفروشم بده. اون اطلاعات اینجوری رو درست بهت نمیتونه بده، اما میتونه اطلاعات بازار سرمایه رو در اختیارت بذاره که بدونی چه خبره، بعد تصمیم بگیری. مجمع جهانی اقتصاد رو که میشناسید، خیلی‌ها به این سازمان میگن گلوبالیست‌ها یا ایلومیناتی. این سازمان به تازگی اعلام کرده تا 3 سال آینده 90 میلیون انسان کارشون از دست میره و باید برن یه کار دیگه پیدا کنن. از خیلی وقتا میشنویم که در آینده ربات‌ها میان و کارهای خیلی سخت رو برای انسان انجام میدن، مثلا کارهای تو معدن یا کارهای سخت دیگه. اما مثل این که اشتباه میکردیم، هوش مصنوعی فعلا دنبال کارهای سخت نیست. مثلا خیلی قشنگ برات انشا مینویسه، سوالای سخت ریاضی یا فیزیک رو بهت جواب میده و کارهای وکالتی رو میتونه انجام بده. یعنی میتونی از هوش مصنوعی سوالهای قانونی و اینجور چیزا بپرسی که از هر وکیلی میتونه بهتر به جواب بده. اما انسان‌ها خیلی کارهای ناجوری هم برای سودجویی انجام میدن. البته نگران نباشید، خوبی و مزیت‌های هوش مصنوعی خیلی بالاتر از بدی‌ها و مضراتشه و میتونه کمک بزرگی برای انسان‌ها باشه.
میخوایم در مورد یه هوش مصنوعی به نام دیپسیک صحبت کنیم که این روزها گوش دنیا رو کر کرده. 1 تریلیون دلار به اقتصاد آمریکا ضرر زده و حقیقت‌های زیادی در مورد هوش مصنوعی آشکار کرده و همه اینها توی یک هفته اتفاق افتاده. مزیت دیپسیک برای ما ایرانی‌ها یا اصلاً این ابداع چینی‌ها چیه؟ این هوش مصنوعی با وجود رایگان بودن خیلی بهتر از چت جی پی تی عمل میکنه. فارسی رو بهتر میفهمه و حتی فیلتر لازم نداره و باهوشتر و بروزتر از چت جی پی تیه. برای اینکه چت جی پی تی به اینترنت وصل باشه باید ماهی بین 3 تا 17 میلیون بهش پول بدی، اما دیپسیک رایگان این کارو برات انجام میده. فقط کافیه که قابلیت سرچ رو فعال کنی تا از آخرین اطلاعات دنیا استفاده کنه و جوابتو بده. ولی همش این نیست. چیزی که جذابترش میکنه و شاید کمی هم ترسناک اینه که دیپسیک خیلی شبیه به انسان‌ها فکر میکنه و حتی خیلی از احساسات رو هم بهتر میفهمه. مثلا نظرش در مورد عشق خیلی شبیه یک انسان عاشقه، در حالی که چت جی پی تی درک زیادی از احساسات نداره. حتی توی جدولی که از دیپسیک منتشر شده میبینیم که عملکردش توی خیلی چیزها مخصوصا ریاضی از چت جی پی تی بهتره و 2 برابر بهتر از چت جی پی تی عمل میکنه. رایگان بودن و عملکرد فوق‌العاده دیپسیک کاری کرده که مردم آمریکا عاشقش بشن و 2 روزه بیشترین دانلود آمریکا رو به دست آورده و با پرده برداری از دروغ‌های شرکت‌های آمریکایی کاری کرده که 1 تریلیون دلار به آمریکا ضرر وارد شده. ولی اصلا مگه شرکت‌های آمریکایی چه دروغی گفتن؟ شرکت‌های متاورز، مایکروسافت، اپل و از همه مهمتر اینویدیا و اوپن ای آی از 5 سال قبل جوری هوش مصنوعی رو جلوه میدادن که پول بیشتری بگیرن. اونا با جادوی کلمات ساخت هوش مصنوعی رو طوری جلوه میدادن که همه فکر می‌کردن آپولو هوا کردن و از مردم و دولت آمریکا میلیاردها دلار پول می‌گرفتن. اینطوری جیبای خودشونو پر می‌کردن و هر روز پولدارتر از قبل می‌شدن. اینویدیا بزرگترین تولید کننده پردازنده‌های کامپیوتری و تا قبل از دیپسیک با همین دروغ 90% بازار کامپیوتر رو توی دست داشت. یعنی اگه شما یه لپتاپ یا کامپیوتر داشته باشید 90% قطعات ساخت این شرکته. این شرکت مدعی شده بود تنها سازنده‌ایه که قطعاتش میتونه هوش مصنوعی رو پشتیبانی کنه. حتی تحریم شدن شرکت‌های چینی هم زیر سر انویدیا و اونا می‌خواستن چین تحریم بشه تا دستشون از این تکنولوژی کوتاه بشه. با همین کارها توی 5 سال گذشته سهام انویدیا 24 برابر رشد کرده بود و تبدیل شده بود به سومین شرکت بزرگ جهان. آلتمن صاحب اوپن ای آی هم توی سخنرانی‌هایش سعی می‌کرد دنیای هوش مصنوعی رو سخت و پرهزینه جلوه بده تا هم چت جی پی تی رو گرونتر بفروشه و هم از دولت آمریکا پول بیشتری بگیره. اگه تا اینجای ویدیو رو دوست داشتی لایک کن تا افشاگری شرکت‌های آمریکایی از دیپسیک رو هم ببینیم. با پرده برداری از این اطلاعات محرمانه شرکت‌های آمریکایی، اونا برای حفظ کردن خودشون توی بازار دست به افشاگری‌هایی زدن که شاید نظرتون رو در مورد دیپسیک تغییر بده. شرکت اوپن ای آی گفته که دیپسیک دقیقاً کپی برداری از چت جی پی تیه. اونا مدعی شده بودن که دیپسیک همه اطلاعاتش از چت جی پی تی دزدیده و اهمیتی به کپی رایت نداده. حتی گفتن ما میتونیم این ادعا رو ثابت کنیم. چون وقتی از دیپسیک میپرسی کی تو رو ساخته به اشتباه میگه که اوپن ای آی منو ساخته و این دروغیه که چینی‌ها به خورد کل دنیا دادن. اونا حتی میگن مگه میشه یه شرکت میاد کل زحماتش رو رایگان در اختیار مردم بذاره؟ پس قطعا این قضیه مشکوک به نظر میرسه. اونا مدعی شدن دیپسیک تمامی اطلاعات کاربرا، یعنی اسمشون، محل زندگیشون و حتی عقاید سیاسیشون رو میدزده و به دولت چین میده. ولی واقعا این اطلاعات رو برای چی میخوان؟ بعضیا میگن شاید این اطلاعات رو برای برنامه آیندهشون یعنی کنترل جهان میخوان، در حالی که راست و دروغش مشخص نیست و هر کسی یه نظری داره. بعد از این اتفاقات چت جی پی تی دیگه داره برای بقا میجنگه. به خاطر همین فوراً اعلام کرد که نسخه رایگان چت جی پی تی رو بیرون میده. نشون میده که چطور به خودش فکر کرده، ولی این کار با یه اشتباه بزرگ همراه شد که به قیمت از دست دادن اعتبار جهانیشون شد. وقتی کاربرا داشتن ازش استفاده میکردن، یهو وسط انگلیسی فکر کردنش به زبان چینی فکر میکنه که نشون میده دروغگویی اوپن ای آی تمومی نداره. چرا یه هوش مصنوعی که اطلاعات رو به زبان انگلیسی دریافت کرده باید چینی فکر کنه؟ این نشون میده که در واقع این چت جی پی تیه که از دیپسیک کپی برداری کرده. البته تمام این کلکل بین شرکت‌های بزرگ مشخص نیست که تا چه حد راسته. فعلا میتونیم حدس بزنیم کدوم یکی از شرکت‌ها قراره رهبر آینده هوش مصنوعی باشه. خلاصه وارد دنیای هوش مصنوعی شدیم. چه بد باشه چه خوب باشه، چه نخوایم چه بخوایم. این دیگه مثل اینترنته. میتونیم خودمون رو وفق بدیم و ازش استفاده ببریم و یا اینکه بگیم نه این خوب نیست و از دنیا عقب بمونیم. تا ویدیوی بعدی، خدا نگهدار.